مشق. ح با زبر حب، با زبر با، حب. تا دو زیر تن، حبة. یا تا زبر یت، تا زبر تا، یت. با زیر بی، یتبی. عین پیش عو، یتبعو. یا زبر یا، با ثا پیش بث، یبث. ثا پیش ثو، یبثو. ح جیم پیش حج، جیم زبر جا، حجا. تا دو پیش تن، حجتن. سین جیم پیش سج، جیم زبر جا، سجا. دال الف دو زبر دن، سجدن. تا زبر دا، حمزة خا زبر أخ، خا زبر خا، تأخى. را زبر را، تأخرا. یا پیش یو، قاف دال زبر قد، دال زیر دی، یقدی. را پیش رو، یقدرو. میم پیش مو، حمزة ذال زبر أذ، ذال زیر دی، مؤذی. نون دو پیش نن، مؤذن. میم زبر ما، عین را زبر عر، را زبر را، معرا. تا دو پیش تن، معرة. تا زبر تا، نون زا زبر نز، زا زبر زا، تنزا. لام پیش لو، تنزلو. عین زبر ع، دال واو پیش دو، واو دو پیش ون، عدو. عین پیش عو، تا واو پیش تو، واو دو زیر ون، عتو. میم پیش مو، طه زبر طه، زبر ها، مطهى. را زبر را، مطهرا. تا دو زبر تن، مطهرة. واو زبر وا، صين يا زير صي، يا زبر يا، وصيا. تا دو زبر تن، وصية. قاف زبر ق، قاف يا زبر قي، يا زير ي، قي. ميم زبر ما، قيما. تا دو پیش تن، قیمة. غین زبر غا، نون یا زیر نی، یا دو پیش ین، غنی. واو زبر وا، لام یا زیر لی، یا دو پیش ین، ولی. قاف زبر قا، واو یا زیر وی، یا دو پیش ین، قوی. دال را پیش در، را یا زیر ری، دری. یا دو پیش ین، دری. لام جیم یا پیش لج، جیم یا زیر جی، لجی. یا دو زیر ین، لجی.